نیمه دوم ماه январи соли 2019 بر اثر ریزش از حد زیاد برف در شهر و نواحی ولایت مختار کوهستان بدخشان باعث گردید که موقتا شاهراه سطح بین المللی دوشنبه، وحدت، کولاب، درواز، خاروق کلمه بسته گردید. برای برقرار نمودن حرکت منتظم نقلیات اتومبیلگرد، راهسازان ولایت از تمام امکانات‌های موجوده کار گرفته جاده را باز نمایند. در اختیار مؤسسه دولتی اداره خواجگی راههای اتومبیلگرد ولایت مختار کوهستان بدخشان همه تکنیکای موجوده که در حدود ولایت موجود است، بهر در فرصت کوتاه‌ترین باز کردن راه سطح بین المللی روانه گردید. مجد و تلاش‌های راهسازان ولایت بود که این مسیر از قواله ترمه‌ها رها گردید. راه شده باشد هم ولی از سبب تنگ بودن مشکل گذر می باشد. به این خاطر قسمتی از رانندگان اتومبیل‌های کلان حجم از حرکت از طریق این راه خودداری نموده در موضع‌های پرشنو، تنگ ناحیه شغنان و پسخوفی ناحیه روشن توقف نمودند. بعد چند روز در محاصره برف قرار داشتن تکنیکای کلان حجم بارکش امکانیت پیدا گردید که سفر آنها به سمت شهر دوشنبه ادامه یابد. در نتیجه فرامدن ترمه زیاد ما مجبور گردیدیم که حرکت واسطه‌های نقلیاتی هم بارکش و هم مسافرکش رو یک روزی از سمت دوشنبه به طرف خاروق کلمه و روزی دیگر از سمت کلمه به طرف خاروق و همین خیل به طرف شهر دوشنبه روان نماییم. بنابر سبب چنانه که دیده استادیم این روز در نتیجه 2 روزی که ما ماشین‌های گرانوزن در ترمینال تنگ ناحیه شغنان جمع نمودیم و راهنمایی کرده استادها را زیاده از 50 اتوماشین بارکش هستند که عین زمان از همین جایی که ما ایستاده هستیم 25 اتوماشین گذشته رفتند. اتومبیل‌های پربار و مسئولین ریاست خدمات دولتی تنظیم در ساحه نقلیات وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان تا درآمدگاه ناحیه روشن همراهی نمودند. بنابر سبب تنگ بودن راه حرکت اتومبیل‌های مذکور با یاردم 2 عدد تکنیکای برتازه‌کنی تامین گردید و سیکنی راه با جلب تکنیکای پراقتدار راهسازی از درآمدگاه شهر خاروق تا حدود ناحیه روشن ولایت مختار کوهستان بدخشان طبق نقشه راهسازان جریان دارد. وقتی که به سفر می‌براید ماشینای بارکش و حتما در چرخهایش زنجیر داشته باشد. در وقتی بارشات با خودش بیل، ستیل و قمم، ذخیره قمم یک چند و کیلوگرم داشته باشد که در جایی که کوتل است یا اون جایی که ماشین برآمدن نتواند باید با همین واسطه ها ماشین رو خاک زده برآمده رود. از همه قطعه مشکل گذار این موضع زیردشت میان سرحد ماموری ناحیه های شغنان و روشن می باشد که نزدیک 1 کیلومتر پهنایی داشته تا 10 متر بلند می باشد. در این قسمت راه ترمه تازه گریده راهسازان به وسیع نمودن جاده مشغول هستند. بنا به اطلاع راهسازان اگر وضع آب و هوا تغییر نیابد وسیع‌کنی را در همه موضع‌ها به میلان ادامه خواهد نمود. اکثر رانندگان وسایل نقلیات بارکش از آن اظهار نگرانی می‌کنند که زمستان امسال نسبت سالهای پیش سرد و سیربارش آمد که زحمت زیاد را برای ایشان ایجاد نمود. به این نگاه نکرده تازه‌کنی راه‌های اتومبیلگرد حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان در همه سمت‌ها به راه مانده شده است که مشکل ترینش خط خاروق اشکاشیم است. از کیلومتر 31 این جاده سر کرده تا 64 کیلومتر زیاده از 40 ترمه خرد و بزرگ فرآمده حرکت نقلیات اتومبیلگرد را قطع نمود و مشکلات جای داشتن نگاه نکرده راهسازان تازه‌کنی ترمه ها را ادامه داده ایستادند تا راه نامبرده را در روزهای نزدیک از قواله ترمه ها باز نمایند. مدت 3 روز از سال 18 تا همین روزنا همین قطعه راه از همه خطرناکترین است و خطر رو نگاه نکرده ما این راه کوشش میکنیم که تا همین 34 کیلومتر از ترمه برف تازه نماییم که طرف نوع اشکاشم
رک شده گردد. برای سرعت بخشیدن راه تازه‌کنی عین حال از ناحیه‌های روشن و شغنون 2 عدد بارکنک‌های فرانتالی سفربر شده است. زحمت شبانه‌روزی راهسازان ثمر داد. آنها توانستند قسمت راه را در کیلومتر 34 تازه نموده برای از قوله برف رها نمودن قطعه‌های دیگری را تکنیکای برف تازه‌کنی را به دهه اندراب جماعت دهات اسکر زمیرفی ناحیه اشکاشیم انتقال دادند. مسافران باشند راهشان را ادامه دادند. طور معلوم گردید از دهه اندراب سر کرده تا دهه 30 یعنی تا کیلومتر 64 40 ترمه دیگر را تازه نمودن لازم می‌آید. عین حال 3 بارکنک فرانتالی و 1 تراکتور تمغه DT 75 که سال برارش سال 1975 میباشد و تازه کردن ترمه‌ها مشغول کارند. بنا به اطلاع ساکنان محلی بلندی برف در اکثر موضع‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان بیش از 1 متر بالا رفته است که باعث مشکلات زیادی باشندگان گردید. اما تکنیک دم واسه نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ولایت در حالت آماده باش قرار داشته می‌کوشند که حرکت نقلیات را تأمین